امروز میخوایم با هم یک نگهدارنده گوشی برای سپایه دوربین پیدا کنیم. فایلش رو از اینترنت دانلود کنیم، داخل اسلایسر آمادش کنیم و در نهایت با پرینتر تو سه‌بعدی این ویدیو قراره با بسازیمش. هم یه پروژه واقعی ولی ساده رو انجام بدیم و مهمتر از خود پروژه نکاتیه که در مورد پرینت سه‌بعدی تو این ویدیو با هم یاد میگیریم. من امروز بهتون نشون میدم بدون نیاز به دونستن طراحی میتونید یه قطعه خیلی مفید رو برای خودتون پیدا بکنید و پرینتش بکنید و ازش استفاده کنید. این آموزش بیشتر برای کسانیه که به تازگی وارد دنیای پرینت سه‌بعدی شدن و میخوان بدونن فایل رو از کجا پیدا کنن، چطور وارد اسلایسر بکنن و چطور برای چاپ بفرستن. خب بریم سراغ مرحله اول. برای پیدا کردن فایل های آماده پرینت سه‌بعدی سایت های مختلفی وجود داره. 3 مورد از معروف ترین اونها سایت پرینتبلز، تینگیورث و میکرورد هستند. تینگیورث یکی از قدیمی ترین سایت های اشتراک گذاری فایل های سه‌بعدی. پرینتبلز محیط مدرن تری داره و میکرورد هم در سالهای اخیر بین کاربران پرینترهای سه‌بعدی خیلی محبوب شده. ما امروز از میکرورد استفاده میکنیم و در قسمت جستجو عبارت‌های مثل ترایپاد ماونت یا فونت ترایپاد ماونت رو وارد میکنیم. همونطور که میبینید مدل‌های مختلفی برامون نمایش داده میشه. بعضی ها برای سپایه های خاص طراحی شدن، بعضی ها روش اتصال متفاوتی دارن و بعضی مدل ها هم برای اندازه های مشخصی از گوشی مناسب هستند. پس قبل از دانلود فقط به ظاهر مدل توجه نکنید. توضیحات طراح، ابعاد قطعه، تصاویر کاربران، روش مونتاژ و قطعات جانبی مورد نیاز رو هم بررسی کنید. مدلی که من انتخاب کردم با استفاده از یک پیچ اصلی یا اسپیندل باز و بسته میشه و میتونه گوشی رو محکم در جای خودش نگه داره. در صفحه مدل میتونیم عکس ها رو ببینیم و در بعضی موارد مدل رو به صورت سه‌بعدی بچرخونیم و جزئیاتش رو بررسی کنیم. بعد از اینکه مطمئن شدیم مدل برای ما کار مناسبه، فایل ها رو دانلود و روی کامپیوتر ذخیره میکنیم. حالا فایل ها رو داخل کریالیتی پرینت باز میکنیم. اصول کار کلی در اسلایسرهای دیگه مثل بمبو استودیو، اورکا اسلایسر، کیورا و پروسا اسلایسر هم تقریبا مشابه هست. چون چند فایل رو همزمان وارد کردیم، نرم افزار از ما میپرسه که آیا ما میخوایم این فایل ها رو به صورت یک سینگل آبجکت with multiple parts باز بکنیم یا لود بکنیم، یعنی این فایل ها به عنوان یک مدل واحد با چند بخش وارد بشن. اگر فایل ها بخش های یک مدل چند رنگ یا یک مجموعه مونتاژ شده باشن و لازم باشه موقعیت دقیق اونها رو نسبت به هم حفظ بکنیم، گزینه yes رو میذاریم. اما اگر قطعات مستقل هستن و میخوایم جداگانه حرکتشون بدیم یا روی پلیت های مختلف قرارشون بدیم، بهتره که نو رو انتخاب کنیم. من در این پروژه قطعات رو به صورت جداگانه وارد میکنم چون آزادی عمل بیشتری دارم و میتونم هر قطعه رو مستقل حرکت بدم، بچرخونم یا تنظیمات متفاوتی براش انتخاب بکنم. در سمت راست صفحه پرینت چند ابزار پایه داریم. یکی از اونها چیدمان خودکار یا آتو ارنج هست. این ابزار قطعات رو به صورت خودکار روی صفحه مرتب میکنه تا از فضای موجود بهتر استفاده بشه. این قابلیت مفیدیه ولی همیشه بهترین چیدمان رو ارائه نمیده. ابزار بعدی آتو اورینت هست. نرم افزار تلاش میکنه قطعات رو در جهتی قرار بده که چاپ راحت تر باشه و معمولا ساپورت کمتری هم نیاز داشته باشه. اما من ترجیح میدم جهت قطعات رو خودم انتخاب کنم چون علاوه بر ساپورت، مقاومت و کیفیت سطح قطعه هم برام مهمه. لاک کارنت پلیت هم صفحه فعلی رو قفل میکنه تا چیدمان قطعات ناخواسته تغییر نکنه. ما در این پروژه 2 گروه قطعه داریم: قطعات اصلی نگهدارنده گوشی و پیچ ها و قطعات اتصال. چون میخوایم پیچ ها رو با رنگ متفاوتی چاپ کنیم، یک پلیت جداگانه برای اونها ایجاد میکنم. حالا میرسیم به انتخاب اورینتیشن یا جهت چاپ. جهت قرارگیری قطعه فقط روی مقدار ساپورت اثر نمیذاره، مقاومت مکانیکی قطعه رو هم تغییر میده. قطعات چاپ سه‌بعدی
از لایه‌های متوالی ساخته میشن و اتصال بین لایه‌ها ممکنه در بعضی جهت‌ها ضعیف‌تر باشه. بنابراین بهتر قطعه رو طوری قرار بدیم که نیروی اصلی تا حد امکان باعث جدا شدن لایه‌ها نشه. در این مدل دو قطعه ظریف‌تر داریم، قطعه اتصال به سه‌پایه و قسمت گیره‌ای که گوشی رو نگه می‌داره. من این دو قطعه رو با زاویه نزدیک به 45 درجه قرار میدم روی صفحه پرینت و این جهت میتونه در بعضی قسمت‌ها مقدار ساپورت رو کمتر کنه و جهت لایه‌ها رو نسبت به نیروی وارد شده بهتر قرار بده. البته زاویه 45 درجه برای همه قطعات یک قانون ثابت نیست و شکل مدل و جهت نیرو تعیین میکنه که بهترین اورینتیشن چی باشه. قطعه وسط بزرگتر و ضخیم‌تره و یک قسمت اوورهنگ هم داره که شبیه تاقچه هست و اون تقریبا در حالتی هستش که همیشه به ساپورت نیاز پیدا میکنه. برای همین قطعه وسطی رو من نمیچرخونم. برای قطعات اصلی از ماده پجی استفاده میکنم. پجی برای قطعات کاربردی مناسبه چون معمولا نسبت به PLA انعطاف پذیری و مقاومت حرارتی بیشتری داره. پروفایل پجی مربوط به پرینتر و فیلامنت خودم رو انتخاب میکنم و ارتفاع لایه اول رو کمی بیشتر در نظر میگیرم تا چسبندگی مناسب به صفحه پرینتم وجود داشته باشه. مقدار دقیق این تنظیم به پرینتر، نازل، صفحه و نوع فیلامنت هم البته بستگی داره که میتونیم در یک ویدیو دیگه‌ای راجع به این تنظیمات صحبت بکنیم. در قسمت سیم یا همون درز گزینه الاین رو انتخاب میکنم تا درزها در حد ممکن در یک راستا قرار بگیرن. برای انتخاب ترتیب دیوارها هم تنظیم اوتر اینر رو انتخاب میکنم که این کمک میکنه سایز قطعمون تا حد ممکن به اون ابعادی که در فایل سه‌بعدی داریم نزدیک باشه. برای قطعات اصلی از پجی استفاده میکنم. پجی برای قطعات کاربردی مناسبه چون معمولا نسبت به PLA انعطاف پذیری و مقاومت حرارتی بیشتری داره. پروفایل پجی مربوط به پرینتر و فیلامنت خودم رو هم انتخاب میکنم. ارتفاع لایه اول رو کمی بیشتر در نظر میگیرم تا چسبندگی مناسبی به صفحه پرینت ایجاد بشه. مقدار دقیق این تنظیم به پرینتر، نازل، صفحه و نوع فیلامنت بستگی داره. در قسمت سیم گزینه الاین رو انتخاب میکنم تا درزها تا حد امکان در یک راستا قرار بگیرن. برای ترتیب چاپ دیوارها حالت اوتر اینر رو انتخاب میکنم و 2 تا وال لوپ برای این قطعه در نظر میگیرم، هرچند برای قطعاتی که به مقاومت بیشتری نیاز دارن افزایش تعداد دیوارها میتونه بسیار مفید باشه. برای لایه‌های بالا و پایین از الگوی رکتیلینیر استفاده میکنم و برای اینفیل از جایروید استفاده میکنم. جایروید برای خیلی از قطعات کاربردی انتخاب مناسبیه و ساختار نسبتاً یک نواختی ایجاد میکنه. حالا روی گزینه اسلایس کلیک میکنم. اسلایسر مدل سه‌بعدی رو به تعداد زیادی لایه تبدیل میکنه و برای هر لایه مسیر حرکت نازل رو مشخص میکنه. بعد از اسلایس وارد قسمت پریویو میشیم. 2 قطعه‌ای که با زاویه قرار دادیم سطح تماس کمی با صفحه پرینتمون دارن، به همین دلیل نرم افزار میاد و در زیر اونها بریم ایجاد میکنه. بریم سطح تماس قطعه با صفحه رو افزایش میده و کمک میکنه که مدل هنگام چاپ از صفحه جدا نشه. در قطعه وسط هم زیر قسمت اوورهنگ یا اون حالت تاقچه‌ایش ساپورت ایجاد شده. قبل از ارسال فایل بهتره که همیشه پریویو رو بررسی کنیم و مطمئن بشیم دیوارها، بریم، اینفیل و ساپورت همه درست ایجاد شدن. حالا فایل رو برای پرینتر میفرستیم و چاپ قطعات اصلی رو شروع میکنیم. در زمان چاپ بد نیستش که یک نگاهی هم بندازیم به صفحه دیوایس در نرم افزار کریالیتی پرینت.
در قسمت وسط تصویر دوربین پرینتر رو میبینیم و میتونیم وضعیت دستگاه رو به صورت زنده بررسی کنیم. در سمت راست دمای نازل، صفحه چاپ و در بعضی پرینترها دمای محفظه هم نمایش داده میشه. وضعیت فنها و حالت سرعت چاپ هم در همین قسمت قابل مشاهده است. حالتهای مثل استاندارد، سایلنت و فست هم وجود دارن، ولی افزایش سرعت همیشه به معنی نتیجه بهتر نیست و ممکن روی کیفیت یا دقت قطعمون اثر بذاره. در قسمت فیلامنت ستینگ اطلاعات فیلامنت ها رو میبینیم. بخش XYZ کنترل برای حرکت دستی محورها و هد استفاده میشه. در قسمت هیستوری و تایم لپس میتونیم تایم لپس های پرینت های قبلیمون رو ببینیم و پایین صفحه هم درصد پیشرفت، زمان باقی مونده و لایه در حال چاپ نمایش داده میشه. حالا نوبت پیچ ها و قطعات اتصال میرسه. چون میخوام این قطعات با رنگ متفاوتی چاپ بشن، اونها رو روی پیله آبی تنظیم میکنم. از گزینه آتو ارنج استفاده میکنم تا قطعات رو روی صفحه پرینتمون مرتب کنم و تنظیمات یا پروفایل مخصوص پرینت با ماده PLA رو انتخاب میکنم و فایل رو میفرستم برای اسلایس شدن. در قسمت پریویو میبینیم که زیر قسمت قوسی شکل یکی از قطعات که همون گیره یا دسته پیچ اصلی یا پیچ اسپیندلمون هست، نرم افزار ساپورت ایجاد کرده تا این قسمت ها در هوا چاپ نشن. چون پرینتر هنوز مشغول چاپ قطعات قبلی هستش، فایل رو فقط میتونیم با گزینه send only به دستگاه بفرستیم تا برای چاپ بعدی آماده باشه. بعد از چاپ متوجه میشیم که پیچ اصلی در جهت پیشنهادی نرم افزار کیفیت پرینت مناسبی نداره. به همین دلیل تصمیم میگیرم اون رو دوباره و به صورت جداگونه چاپ کنم. پیشنهاد نرم افزار چاپ عمودی بود، اما در این حالت سطح مقطع بعضی لایه ها کم میشه و احتمال شکستن در امتداد لایه ها بیشتر هست. این پیچ همون پیچ فشار یا اسپیندل گیره هست و هنگام استفاده تحت نیروهای مختلفی قرار میگیره. برای همین اون رو با زاویه 45 درجه قرار میدم و دوباره میفرستم برای اسلایس شدن. این جهت باعث میشه که سطح مقطع لایه ها در قسمت حساس بیشتر باشه و انتظار داریم پیچ مقاومتر در بیاد. البته این زاویه نیاز به ساپورت داره که خب این یکی از نقطه ضعف های قرار دادن در زاویه هستش. گاهی برای مقاومت و قوی شدن قطعات مجبوریم که زمان و متریال بیشتری مصرف کنیم. فایل رو دوباره به اسلایسر میفرستم و برای پرینتر ارسال میکنم. خب چاپ تموم شده و حالا قطعات رو باید از روی صفحه پرینت جدا کنیم. بریم ها و ساپورت های باقی مونده رو با دقت برمی‌داریم. بیشتر ساپورت ها راحت جدا میشن، هرچند سطحی که با ساپورت تماس داشته یک مقداری ناصافه. با تنظیم دقیق تر فاصله ساپورت و لایه اینترفیس میشه این کیفیت رو خیلی بهتر کرد، اما برای این پروژه نتیجه فعلی قابل قبوله. حالا مونتاژ رو شروع میکنیم. ابتدا دو قسمت اصلی گیره رو از طریق ریل ها داخل هم قرار میدیم. ریل ها به راحتی حرکت میکنن.
و گیر خاصی هم ندارن، یعنی تولرانس طراحی و دقت چاپمون مناسب بوده. و بعد قطعه اتصال به سپایه رو پشت گیره قرار میدیم و با پیچی که خودش داره میبندیم پشت اون قطعه گیرمون. حالا بعد از اون هم بریم سراغ پیچ اصلی یا اسپیندلمون و اون رو وارد بدنه گیره میکنیم. با وجود مقداری ناصافی که روی سطح اون پیچ اسپیندلمون هست، رزوه ها به خوبی درگیر میشن و پیچ راحت حرکت میکنه. دسته اسپیندل رو روی انتهای پیچ قرار میدیم و سوراخ های دسته و پیچ رو در یک راستا تنظیم میکنیم. بعد پین یا اشپیل رو از داخل سوراخ عبور میدیم تا دسته در جای خودش قفل بشه. من در اینجا از یک میخ کوچیک استفاده کردم، ولی برای استفاده طولانی مدت بهتره که از یک پین فلزی بزرگتر استفاده کنیم یا اصلا اون اسپیندلمون رو با یک ماده مقاومتری پرینت کنیم. حالا با چرخوندن دسته قسمت متحرک گیره روی ریل جلو عقب میره. گوشی رو داخل گیره قرار میدیم و پیچ رو تا جایی میچرخونیم که گوشی محکم نگه داشته بشه. لازم نیست پیچ رو بیشتر از حد سفت بکنیم. همینطور که میبینید گیره گوشی رو به خوبی نگه میداره و حالا میتونیم اون رو روی سپایه نصب بکنیم. تو این ویدیو دیدیم که چطور بدون نیاز به طراحی یک مدل کاربردی رو از اینترنت پیدا کردیم، داخل اسلایسر بازش کردیم و در نهایت اون رو چاپ و مونتاژ کردیم. همچنین دیدیم که تنظیمات خودکار اسلایسر همیشه بهترین نتیجه رو به ما نمیدن و گاهی با تغییر اورینتیشن و بررسی نیروهای وارد شده میتونیم نتیجه بهتری بگیریم. خیلی ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودید. اگر درباره این پروژه یا تنظیمات اسلایسر سوالی دارید حتما در قسمت نظرات بنویسید. اگر دوست دارید درباره تاثیر جهت چاپ روی مقاومت قطعات یا تنظیم حرفه‌ای ساپورت ها ویدیو جداگانه‌ای بسازم در کامنت ها به من اطلاع بدین. اگر این ویدیو براتون مفید بود اون رو لایک کنید و کانال رو برای آموزش های بعدی دنبال کنید. خیلی متشکرم ازتون.